صله وخاصه دنيا وخاصه منطقه وما تقريبا ده تضاد است. چون ما اینطور حد سدیم که نشسته را که امریکایا برابر میکنن به صله می انجامه و یک وضعیت تغییر خواهد کرد. منم برداشت ما ایست که امریکایی ها همین متوجه شدن که حکومت افغانستان، سیاستمدارای افغانستان به ضدیتی که با یکی دیگه دارن و اعتبار ایران که سر دموکراسی و شرایط دموکراسی ندارن دیگه به این نمی ارزن که سرشان سرمایه گذاری خواست شد. این درک اگر زود نکنین بسیاری شرایط بسیار ابتدایی را هم ما از دست خواد دادیم. اگر در 12 ماه یا 14 ماه آینده به این مفکوره باشیم که تنها به گریانایی که شورای امنیت یا چند تای دیگه میکنه امریکایی ها را پس خواد گشتندیم که بیای و بسات اینا. دوسری رای چاره بسیار جالب داره و بسیار ساده داره. یکی است که خدا اگر بخواید که افغانای داخل جمع شوند یک اجماع صورت بگیره و شرایط دفاع از دموکراسی و روابطی ایجاد کرد. من گمان نمی کنم که ما به سویه دنیا خواستای خود بتانیم کرده مطرح کنیم. مرمد اقل اما اساسات اصلی را که میتونیم کرده بین قریه و شهرهای خود که مثلا سر حقوق زن که آزادی بیان داشته باشه، آزادی کار داشته باشه، حیثیت داشته باشه بتونه کرده که به کار اینا کرده. نه به او مود و فیشن هایی که یکان تا از کالیفرنیا یا اینا از پشت میز آرایش یا بعد از ورشکستی مورگیج یا ریال استیت آوردن و باز اینجا هفتشت بای فرند پیدا کردن و باز به پارلمان یا به کدام چوکی دیگه از برکت بای فرند های خود را پیدا کردن. این حالت ها را گمان نمی کنم که ولایات افغانستان و مردم افغانستان و اینا سرش اجماع کنند. دیگه مسئله ایست که حقوق زن و حقوق دختر از خود خانه ما پایمال است. یک چیز بسیار ساده را چند روز پیش داشتم به یکی از شفاخانه شخصی به عیادت یکی از دوستا را به عیادت پدرش رفته بودم که یک چیغی از یکی از خانوما بلند شد. وقتی که به عجله نزدیک اتاق رفتم گریان به خاطر داشت که یک دختر به دنیا آورده بود. این وقتی که وضعیت به این رقم باشه که هنوز هم به این قرن به این بعد از 20 سال دموکراسی و اینا مادری که دختر به دنیا میره گریان داره یا ایست که یک مادر بلند میشه یک دختر 20 ساله خدا میگه که برو تو بوت برادر 4 ساله تا به اصطلاح رنگ کو یا برو برای یک بدر 10 ساله نان پیدا کن یا وقتی که بیرون میری بدون یک بدر 5 ساله یا 10 ساله برآمده نمیتونی. پس ما منطقا هم فکر میکنم آماده تغییر نسبی یا حیثیتی نیستیم به حدی که حتی مساجد ما در ملک مسلمانی غیر دو سه چهار مسجد که به شهر کابل یا به شهرهای مطرح باشه اجازه داخل شدن خانم‌ها را نمیده یا جایی برای نماز برای خانم‌ها و اینا نداره. اگر پس به یک حالت هستیم که دفاع سر خود ما میه ببین امریکایی‌ها کار خود کردن. امریکایی‌ها اول به خریداری طالبان شروع کردن بسیاریشان ایل کردن کدش آله بسیار با سرعت دارن روابط کدشان ایجاد میکنن جنرالایشان هست و اونا به این فکر هم خواد باشن که اگر طالب شفت کنن از پاکستان افغانستان هم منافع خود نگاه کرده میتونن هم در مقابل رقبای خود پس استفاده کرده میتوننشه. مرم وضعیت سر عزیز که دستاورد حکومت افغانستان دستاورد مردمی که در 20 سال زجر کشیده دستاورد یک نسل جوان اینا ای چهار تا سیاست مدار ما چهار تا آدم قومی ما چهار تا مردم ما به یکی دیگه جمع میشه و یک اجماع میکنن که این ملک از بلایی که سرش آمده نیست نجات بدن یا ایست که دستبسته مردم تسلیمش میکنن و یک چند تاش راه فرار یا تیره میگیرن. تا
تلخات بشه. من برم ضروری است که این در به این بازی دادنه تشریفاتی و اینا وضع اقتصادی به بدترین حالت است، وضع امنیتی روز 30-40-50 نفر ما کشته میشه، اشنوه پلانی وجود نداره، شورای امنیت گرفته یا اینا مبدل شده مثل که یک شفاخانه لکچر بیتن که 45 نفر کشته شده، خو اینا همه این کار میکنن، یک پالیسی کار داره، یک اجندا کار داره، این جلوگیری کار، انسجام دادن مردم هم هیچ نوع انسجام مردمی در هیچ ولایت وجود نداره. یک فاصله بسیار عجیب و غریب بین حکومت و مردم به میان آمده. مرکز حکومت هم به کلی از مردم، از رمان، از روابط و اینا ایجاد شده. من نمیگم که با کلش باید باز شد، منم حداقل دروازه همده ازی باید برای مردم باز شد، باید ارتباطات جور شد، باید زمینه سازی شد. در غیر از او بقای از این نظام، بقای دموکراسی و اینا به نظر من که بسیار مشکل میه. و چیزی که امریکایی ها واضح میگن ایست که دیگه خودتان خودا نگاه کنین 20 سال چی و حیف هم هست که ما تمام روز با گدایی و با عذرزاری دیگه دنیا اتام و ظرفیت های اساسی یک جامعه خود نتانیم کرده که خود ما پوره کنیم.